سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و تفکر و در هر کجای این کره زیبا که زندگی میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد بیماری‌های ناحیه مقعد صحبت بکنم. بواسیر، هموروئید، فیشر، بیرونزدگی مقعد و یبوست و زخم‌هایی که در اون انتها ایجاد میشه. یه بیماری بدی هست و راهکارهایی میخوام بگم برای پیشگیری، برای درمان‌های ساده و درمان‌های پیشرفته. قبل از اینکه هر درمان تهاجمی رو برای خودتون شروع بکنید یا جراحی، این ویدیو رو ببینید چون افراد زیادی با همین روش‌های ساده و خونگی درمان شدن. عزیزان، اگر در موقع دفع درد دارید، سوزش دارید یا خونریزی دارید، این ویدیو رو حتما ببینید. این یک نشانه هست و شما بایستی این رو جدی بگیرید که مشکل شما حاد نشه. بنابراین چند تا کار بایستی انجام بدید. یکی این که برای درمان این موضوع بایستی حتما ملین استفاده بکنید و لوله گوارش خودتون رو پاکسازی بکنید و رفع یبوست خیلی مهمه. رفع یبوست عزیزان در ویدیوی جداگانه گذاشتیم، حتما نگاه بکنید. این موضوع بسیار مهمه، ام الامراض بهش میگن، چون وقتی سمومات از بدن خوب دفع نشه، چربی خون افزایش پیدا میکنه، قند خون افزایش پیدا میکنه، منجر به سنگ کیست صفرا میشه، منجر به بیقراری میشه، بدخوابی میاره. یبوست مشکلات متعددی رو ایجاد میکنه که بهش میگن ام الامراض و یکی از اون مشکلات هم مربوط میشه به بحث بواسیر و هموروئید. بنابراین یبوست رو باید برطرف کرد و اونم به روش اصولی و علت رو باید بشناسیم. کسانی که خیلی گوشت زیاد میخورن اینها دچار یبوست میشن. کسانی که لبنیات زیاد میخورن دچار یبوست میشن. کسانی که شکر سفید، قند و شکر سفید، شیرینیجات زیاد میخورن دچار یبوست میشن. کسانی که تحرکشون کم هست، خیلی میشینن، اینها هم دچار یبوست ممکنه بشن. بنابراین یک تغییراتی بایستی بدیم در رژیم غذایی خودمون و این موضوع رو برطرف کنیم. و مورد بعدی عزیزان که یکی از علتهای بواسیر یا هموروئید شناخته شده، مصرف غذاهای سودازا هست. در اصطلاح طب سینوی بهش میگن سودازا. غذاهایی مثل گوشت گاو. عجیبه، این گوشت گاو یکی از علتهایی که ایجاد خونریزی میکنه در افرادی که حتی سنهای پایینی هم دارن. مصرف زیاد گوشت گاو هست که در سوسیس، کالباس، همبرگر، در غذاهای مختلف، در خوابگاه‌های دانشجویی. یادمه که یک موردی بود اومد و گفتش که تو خوابگاه دوستان من، خوابگاه دخترانه بود، یه عده زیادی دچار بواسیر و هموروئید شدن به دلیل مصرف گوشت گاوی که خیلی بی‌رویه اونجا در اون دانشگاه استفاده میشد. بنابراین یکی از علت‌ها استفاده از گوشت گاو هست که حتما بایستی حذف بکنید زمانی که دچار این اختلال شدید. فرآوردهای حیوانی رو حذف بفرمایید. غذاهای گیاهی ملین مثل سوپ، مثل آش جو، مثل اینا رو استفاده بکنید و در رژیم غذایی خودتون روزی 1 تا 3 قاشق روغن زیتون بریزید. این روغن زیتون باعث نرم کردن لوله گوارش میشه و اگر شما چند تا انجیر رو بذارید داخل روغن زیتون، بخیسونید یک 24 ساعتی، یه مقدارم گلاب هم روش بریزید اگر موجود بود، اگر نبود همین دوتا. بعد این رو صبح ناشتا استفاده کنید و شب قبل از خواب هم سیب استفاده بکنید. اثر فوق‌العاده‌ای داره برای نرم کردن روده ها و هم پیشگیری میکنه از بواسیر و هم درمانگر هست. بنابراین غذاهایی که این بیماری رو در تن زیاد میکنه، یکیش گوشت گاو هست، یکیش غذای مونده هست، غذاهایی که سرخ کرده هست، غذایی که چند ماه میذارن تو فریزر میمونه، این سبزیجات و اینها یک سری آثاری در بدن ایجاد میکنه که یکیش همین در واقع بواسیر هست. غذاهای فست فودی و غذاهای بی محتوا هم به شدت در این موارد نهی میشه. و مورد بعد مصرف ژل آلوورا هست. میتونید آلوورا رو چند تکه ژلش رو در بیارید و به همراه روغن زیتون میل بفرمایید. تاثیر خیلی خوبی داره. فقط در دوره درمانتون حدوداً 1 هفته تا 1 ماه زمان میبره. در این مدت حتما غذاهای ملین استفاده کنید. اگر مورد حاد بود، بهتر اینه که رژیم 3 روزه شربت عسل رو بگیرید که در این ویدیو ما بهش اشاره کردیم نحوه اجراشو. 3 روز فقط بایستی شربت عسل بخورید. این روش برای کسانی که فیستول دارن و در اون ناحیه در واقع یک زائده‌ای هستش که از درون مقعد چرک و خون و اینها میده و لباس زیرشون کثیف میشه، خیلی وقتا اذیتن، معذبن و این فیستول رو خیلی‌ها جراحی میکنن. فیستول رو در این ناحیه ما
با همین روش رژیم 3 روزه شربت عسل به کرات شده که برطرف کردیم. 3 روز شربت عسل بخورن و بعدش تا 1 ماه فرآورده‌های حیوانی استفاده نکنن، فقط غذاهای گیاهی استفاده بکنن و قند و شکر هم حذف بکنن و ملین‌هایی مثل بارهنگ، خاکشیر و تخم کتان رو میتونن استفاده بکنن. یکی از درمانگرهای دیگه برای اینها تره هست و در رژیم غذاییشون تره و خرفه. این 2 تا ماده هم برای بواسیر و هموروئید بسیار اثر مثبتی داره. اینا رو در رژیم غذاییشون بذارن مصرف بکنن، حتی کوکو درست کنن با فقط تره، سبزی تره و این سبزی خیلی کمک میکنه. تره و خرفه هم میتونید آب بگیرید، آبشو استفاده بکنید، هم به میزان زیاد در رژیم غذاییتون قرار بدین. شما میتونید یه مقدار روغن زیتون رو و عسل رو، 2 واحد روغن زیتون 1 واحد عسل رو توسط اپلیکاتور این رو شیاف بکنید و شبها قبل از خواب تزریق بکنید. این خودش باعث ترمیم زخم‌های احتمالی در اون ناحیه میشه و برای بواسیر فوق‌العاده مفید هست. و مورد بعد روغن مالی با روغن نارگیل هست به صورت موضعی، یا روغن‌های حیوانی هم اگه داشتین، روغن پی، روغن دنبه هم میتونید شیاف بکنید. برای کسانی که مشکل دارن، درد دارن، سوزش دارن هنگام دفع بسیار اثر خوبی داره. اگر دیدید عفونت ایجاد شد، شما میتونید پنبه آغشته به سرکه بکنید. یه مقدار سوزش داره ولی اثر خیلی خوبی داره برای ضد عفونی کردن موضعی اون ناحیه. میتونید استفاده کنید، پنبه رو قرار بدید در روی مقعد و سرکه رو حتی اگر شیاف هم بکنید تاثیر خوبی داره و باعث بهبود زخم میشه در کسانی که مشکل دفع دارن. غذاهای گیاهی 1 ماه، شیاف روغن زیتون و عسل و رفع یبوست و رژیم 3 روزه شربت عسل. هموروئید خوب میشه، بواسیر خوب میشه، فیستول خوب میشه و فیشر یا اون در واقع زخم‌های ناحیه رکتوم هم خوب میشه. و زمانی که پرولاپس رکتوم هست و بیرون زدگی مقعدم اتفاق میفته، باز هم با همین روش درمانی قابل درمان هست به روش ساده و خونگی. و سعی بکنید قبل از هر گونه درمان‌های تهاجمی این درمان‌های ساده و خونگی رو انجام بدید. و سوالاتی اگه داشتید در چنل دکتر جاوید در تلگرام ما در خدمت شما هستیم، میتونید مراجعه کنید. لینکش رو در دیسکریپشن میذارن عزیزانمون. اونجا یک سری مقالات علمی، سوال و جواب هایی رو هم در تلگرام قرار میدیم، میتونید عضو بشید. عزیزان، این مطالبی که خدمت شما گفته میشه مطالب تجربه شده بنده هست. 18 سال روی بیمارانم تست کردم، تجربه کردم، کپی نیست، از جایی کپی نکردیم و نتیجه کار تحقیقی و تجربی هست که با ارزشه. و ممنونم از اینکه کامنت میدید به ما. کامنت های پرمهر شما باعث میشه که این ویدیو رو یوتیوب به افراد بیشتری نشون بده، شاید مشکلی از یک نفر هم نوعمون برطرف بشه. ممنونم از کامنت های پرمهر شما. شاد و پر انرژی و سالم باشید. خدا نگهدار.